Hello and welcome to a new series looking at Paul's first letter to the Thessalonians. سلام. به مجموعه جدید ویدئوهای ما که درباره نامه اول پولس به تسالونیکیان هست خوش اومدید. So we're going to do a series of videos looking at the whole of this letter. پس قراره یک سری مجموعه کامل از کل نامه‌ای که پولس رسول به این کلیسا نوشته ویدئو تهیه کنیم در موردش. This is one of the earliest letters written to a church. این یکی از اولین نامه‌هایی هستش که به کلیسا نوشته شده. Maybe about 20 years after Jesus ascended to heaven. شاید تقریباً حدود 20 سال بعد از صعود عیسی مسیح به آسمون نوشته شده. And it's written to a church, a very new church in the city of Thessalonica. و خطاب به یک کلیسایی نوشته شده، به یک کلیسایی که تازه تأسیس شده بود در یک شهری به اسم تسالونیکی. And the letter was written because the church was in a very hard city. و این نامه به خاطر این به این کلیسا نوشته شده بود چون این اعضا، این ایماندارها توی یک شهر خیلی سختی، یک موقعیت خیلی سختی زندگی می‌کردن. As we'll see over the talks, the people in the city were not liking the gospel. همونطور که در ادامه ویدئو و در ادامه این سری مجموعه ها قراره ببینیم، آدم‌هایی که توی این شهر زندگی می‌کردن از پیام انجیل خوششون نمی‌اومد. In fact, they were really opposed to Jesus. و در حقیقت مخالف عیسی مسیح بودن. And the new believers were persecuted and suffered a lot. و نوعیمانانی که توی این شهر زندگی می‌کردن توسط این افراد مورد شکنجه و آزار قرار گرفته بودن. And this letter is written to encourage them and to teach them more about their new life in Christ. و این نامه بهشون نوشته شد تا به اونها دلگرمی بده و تشویقشون کنه که زندگی جدیدشون در مسیح رو ادامه بدن. But before we actually start to look at the letter itself, we have to understand the background. قبل از اینکه خود این نامه رو شروع کنیم، باید اول بریم و یک پیش‌زمینه‌ای از این نامه پیدا کنیم. So tonight we're going to spend our time in Acts chapter 17. پس امشب میخوایم تمام آیاتی که بخونیم از اعمال رسولان باب 17 صفحه 1440 باشه. And Acts chapter 17 tells us when the church was first established in Thessalonica. و توی این باب یعنی باب 17 اعمال رسولان در مورد زمانی که این کلیسا در تسالونیکی داشته برقرار میشد و شکل میگرفته صحبت میکنه. It is on the Apostle Paul's second missionary journey. در زمان دومین مأموریت بشارتی پولس رسول بود که ساخته شد این کلیسا. And it is about 50 AD. و تقریباً حدود سال 50 بعد از میلاد مسیح بود. And Paul comes to Thessalonica, which was a major city in Greece. و پولس رسول به شهری به اسم تسالونیکی اومد که یکی از بزرگترین شهرها توی یونان بود. It was the capital of a region called Macedonia. پایتخت اون قسمت بود که اسمش مقدونیه بود. And it was a very busy, very prosperous city. There was a road which went straight towards Rome from it. و یک شهر فوق‌العاده بزرگ و شلوغ بود، آدم‌های زیادی داشت و یک رودخونه‌ای داشت که به سمت روم فرستاده می‌شد. And Paul comes to this city in Acts chapter 17 and we'll read verses 1 to 3. پس پولس رسول وارد یک چنین شهری میشه که اسمش تسالونیکی بود. حالا از آیات 1 تا 3 رو با هم می‌خونیم. پولس و سیلاس از آمفیپولس و آپولونیا گذشتند و به تسالونیکی آمدند که در آنجا یهودیان کنیسه داشتند. پولس طبق عادت به کنیسه رفته در 3 شب بعد از کتب مقدس با ایشان مباحثه می‌کرد و توضیح داده برهان می‌آورد که ضروری بود مسیح رنج کشد و از مردگان برخیزد. او می‌گفت این عیسی که او را به شما اعلام می‌کنم همان مسیح است. So Paul comes to Thessalonica and immediately starts to preach the gospel. پس پولس رسول وارد شهر تسالونیکی شد و بلافاصله شروع کرد به بشارت دادن. And he'd always go to the synagogue first of all, where the Jews were. و همیشه میرفت اول به کنیسه اون شهر، جایی که یهودی ها اونجا میرفتن. Because they already believed in the one true God. چون به خدای حقیقی و اعتقاد داشتن اونها. And he wanted to convince them that Jesus was their
true Messiah. و به خاطر همین پولس رفت اونجا و میخواست اونها رو متقاعد کنه که عیسی تنها نجات دهنده اونهاست. So as we see in verse 2, for 3 Sabbath days in a row he went and preached. همونطور که توی آیه 2 میبینیم 3 هفته متوالی 3 روز شبات پولس رسول به کنیسه رفت. And it's very clear that he spoke and reasoned from the Bible. و به طور واضح گفته که از کتاب مقدس صحبت میکرد و دلایلی که می آورد از کتاب مقدس بود. Although at this time the Bible was just the Old Testament. اگرچه در اون زمان فقط عهد عتیق نگارش شده بود. And it says he proved to them that their Messiah had to suffer and then be risen from the dead. و گفته شده که بهشون ثابت کرد که عیسی مسیح باید رنج میکشید و بعد از مرگ رستاخیز پیدا میکرد. Because the Jews were expecting a Messiah, but they thought he'd be great and victorious, not dying and rising again. چون یهودی ها منتظر مسیح بودن، مسیحی که فکر میکردن قراره یک آدم بزرگ باشه و پیروز باشه، نه یه شخصی که بیاد و بمیره. So he explains to them the true purpose behind their Messiah, to die for sins and to rise for life. پس پولس میاد براشون توضیح میده که هدف اصلی مسیح این بوده که براشون بمیره برای گناه و بعد رستاخیز پیدا کنه. And then he says to them, this Messiah, it's Jesus. و بعد بهشون گفت این مسیح همون عیسی هست. Some people believed him. یه سری ها بهش ایمان پیدا کردن. And they believed the word of God. و کلام خدا رو به کلام خدا ایمان پیدا کردن. And that is verse 4. که در آیه 4 در موردش میخونیم. برخی از ایشان و نیز شماری بسیار از یونانیان خداپرست و گروهی بزرگ از زنان سرشناس مجاب شده به پولس و سیلاس پیوستند. So some of the Jews believed. پس یک سری از یهودی ها ایمان پیدا کردند. And also a large number of non-Jews. و حتی یک بخش بزرگی عظیمی از غیر یهودی ها هم ایمان پیدا کردند. And also some important women in the town. و حتی یک سری از زنان معروف و مهم شهر هم ایمان پیدا کردند. And so the church was started. پس کلیسا اینطوری شروع شد. Partly Jewish, but a lot of non-Jews. که بخشی از اعضای این کلیسا یهودی بود ولی تعداد اعظم این کلیسا غیر یهودی ها بودن. Now we don't know how long Paul was in Thessalonica after these first 3 weeks. نمیدونیم به چه مدت پولس رسول بعد از این 3 هفته چه مدت توی تسالونیکی موند. As we'll see later in the letter, he was with the new believers for a bit longer after these 3 weeks. چون در ادامه نامه که میخونیم، ادامه نامه تسالونیکیان میبینیم که بعد از این 3 هفته برای یک مدت طولانی تری با ایمانداران تسالونیکیه زمان گذرانده توی کلیسا. And some people think it was maybe for about 4 months. یه سری ها فکر میکنن شاید حدود 4 ماه بوده. But he has to leave very suddenly. پس پولس مجبور بوده که اونجا بمونه و زندگی کنه. Because lots of the Jews who didn't believe were jealous of this new church. چون خیلی از یهودی هایی که ایمان نداشتن به این کلیسای تازه تأسیس شده حسادت میکردن. So let's read verses 5 to 7. حالا بیاین آیات 5 تا 7 رو بخونیم. اما یهودیان حسد ورزیدند و تنی چند از اوباش را از بازار گرد آورده دسته‌ای به راه انداختند و در شهر بلوا به پا کردند. ایشان در جستجوی پولس و سیلاس به خانه یاسون هجوم بردند تا آنان را به میان جماعت بیرون آورند. اما چون ایشان را نیافتند، یاسون و برخی دیگر از برادران را نزد مقامات شهر کشاندند و فریاد برآوردند که این مردان که همه دنیا را به آشوب کشیدند حال به اینجا آمده اند و یاسون ایشان را به خانه خود برده است. اینان همگی از فرمانهای قیصر سرپیچی می‌کنند و مدعی آنند که شاه دیگری هست به نام عیسی. So these Jews were jealous and they went to find some bad people. پس این یهودی ها حسادت کرده بودن و میخواستن برن یه سری آدم بد رو پیدا کنن. Now every city has some bad people, dangerous characters. هر شهری یک سری آدم بد و شخصیت‌های خطرناکی درش وجود داره. And the Jews, they knew where these people were. و یهودیان میدونستن که این آدم‌ها کجا هستن.
And so they went there and persuaded them to form a gang. پس رفتن به بازار، جایی که این اوباش ها بودن و یک گروهی از اونها تشکیل دادن. Maybe they even paid them. ممکن بود حتی بهشون پولی هم پرداخت کرده باشن برای این کار. And with all of them, they started a riot in the city. و همشون با هم یک دسته از اراذل و اوباش رو توی شهر به وجود آوردن. And they went to try and drag Paul and Silas to the courts. و رفتن و تلاش کردن که پولس و سیلاس رو پیدا کنن و به سمت دادگاه بکشونن. So they went to the house of a new believer called Jason. پس رفتن به سمت یک ایمانداری که توی اون کلیسا زندگی میکرد و اسمش بود یاسون. And it says they were going to bring Paul and Silas out to the crowd. و گفتن که رفتن که پولس و سیلاس رو از اون جمعیت بکشن بیرون. Which probably means the crowd would have beaten them and attacked them. که به این معناست که ممکن بود اون جمعیت قرار بود اونها رو بزنن یا بهشون حمله کنن. But they didn't find Paul and Silas. ولی پولس و سیلاس رو اونجا پیدا نکردن. So instead they dragged Jason and some other believers from the house. پس به جاش یاسون و به یه سری از ایماندارهای دیگر رو از اون خونه کشیدن بیرون. Imagine how scary that would be. تصور کنید چقدر میتونه ترسناک باشه. And then they took them to the courts. اونها رو بردن به سمت دادگاه. And they said that Jason and these believers had welcomed Paul and Silas. و به دادگاه به قیصر گفتن یاسون و بقیه ایماندارها پولس و سیلاس رو پیش خودشون نگه داشتن. They said Paul and Silas are troublemakers and they are defying Caesar. و گفتن پولس و سیلاس کسانی هستن که کلی مشکل اینجا به وجود آوردن و خواستن که قیصر رو تحریک کنن. And said they are all defying Caesar and saying Jesus is the real king. و همشون با گفتن این که اینها میگن عیسی پادشاه حقیقیه خواستن قیصر رو تحریک کنن. Now in the Roman Empire the penalty for this could be death. در امپراتوری روم اگر چنین ادعایی کسی میکرد میتونست به مرگ ختم بشه. So these are very new believers. پس اینها یک سری ایماندار نو ایمان بودن. And very early in their discipleship, they're dragged off by an angry crowd of bad people. و در همون ابتدای مسیر شاگردیشون توسط یک سری آدم بد گرفته شدن و به دادگاه برده شدن. And they're taken to the courts and accused of something which could have them executed. و به سمت دادگاه اینها رو بردن که میتونستن با بدترین چیزها مجازات بشن. Imagine if you were a new believer in this city, how you would feel. تصور کنید که شما یک نوایمان بودین و توی یک چنین شهری بودین. چه حسی داشتید؟ Even if you weren't dragged to the court yourself, you would have seen it happen. حتی اگر شما اون آدمی نبودید که به دادگاه برده می شدین، شخصی بودید که داشتین این اتفاقات رو می دیدید. And you would have been terrified. و مطمئناً وحشت می کردید از این وقایع. Now, thankfully, the judges didn't see any evidence, and so if we read verses 8 and 9, we can see they let them go. حالا اگر آیات 8 و 9 رو بخونیم می‌بینیم که قاضی اون دادگاه هیچ شواهدی پیدا نکرد و اونها رو آزاد کرد که برن. چون مردم و مقامات شهر این را شنیدن برآشفتند. سپس از یاسون و دیگران ضمانت گرفته آزادشان کردند. So they still had to pay bail, and they weren't free, they were released for a bit. پس هنوز هم میباید ضمانتی پرداخت کنن و هنوز هم آزاد نبودن برای همیشه. فقط یک مدت کوتاهی در ازای اون ضمانت آزاد میشدن. So they would still have to come back to the court at some point to defend themselves. پس هنوز هم مجبور بودن بعد از گذشت یه زمان کوتاهی دوباره به دادگاه برگردن و از خودشون دفاع کنن. Now at this point, you would think the believers would need support and encouragement. در این زمان هممون فکر میکنیم که این ایماندارها احتیاج به حمایت و تشویق و دلگرمی داشتن. But Paul wasn't able to be there to do that for them. ولی پولس رسول اونجا نبود و قادر نبود این کار رو براشون انجام بده. Because if the people had seen Paul, they would have torn him apart. چون اگر مردم پولس رو اونجا میدیدن مطمئناً پولس رو هم دستگیر میکردن. So if we read verse 10, it's the believers themselves who make Paul go away. پس اگر آیه 10 رو بخونیم می‌بینیم که خود اون ایماندارها بودن که کاری کردن پولس از اونجا دور بشه. برادران در همان شب پولس و سیلاس را به بیریه روانه کردند.
آنها چون بدانجا رسیدند به کنیسه یهود رفتند. So this is the atmosphere in that town. They had to wait till it was night. پس چنین جوی توی اون شهر وجود داشت. مجبور بودن تا شب منتظر بمونن. And they had to get Paul away as soon as possible. و مجبور بودن تا شب منتظر بمونن و پولس رو شبانه و در کوتاه‌ترین زمان ممکن از اونجا دور کنن. And the believers are left behind in a city which hates them. و حالا این نوع ایمانان توی یک شهری باقی موندن بدون پولس، توی شهری که همه ازشون متنفر بودن. Where Jews and other characters had actively persecuted them. شهری که یهودی‌ها و بقیه افراد اون شهر اینها رو شکنجه می‌کردن. And we can see just how much they hated the gospel if we read the next few verses. آیات جلوتر رو حالا اگر بخونیم می‌بینیم که چقدر از انجیل متنفر بودن آدم‌های اون شهر. Because first of all, let's read verses 11 to 12. آیات 11 و 12 رو اول می‌خونیم. اینان از مردمان تسالونیکی نجیب‌تر بودند، زیرا پیام را با اشتیاق پذیرفتند و هر روز کتب مقدس را بررسی می‌کردند تا ببینند آیا به راستی چنین است. بدین گونه بسیاری از یهودیان و نیز شماری کثیر از زنان و مردان سرشناس یونانی ایمان آوردند. So a lot of people in Berea start to believe the gospel. پس کلی از آدم‌های بیریه به سمت پیام انجیل اومدن و ایمان پیدا کردن. But the Jews in Thessalonica hear about this too. ولی ایماندارهای یهودی‌هایی که توی تسالونیکی بود در مورد اینها هم شنیدند. So let's read verses 13 and 14. حالا ببین آیات 13 و 14 رو بخونیم. چون یهودیان تسالونیکی دریافتند که پولس در بیریه نیز کلام خدا را موعظه می‌کند، بدانجا رفتند و مردم را تحریک کرده شورانیدند. برادران بیدرنگ پولس را به سوی ساحل روانه کردند، اما سیلاس و تیموتائوس در بیریه ماندند. So they hear the gospel is succeeding and they go from Thessalonica to Berea to cause problems. پس شنیدن که پیام انجیل داره پیشرفت میکنه و همه دارن ایمان میارن. پس از سمت تسالونیکی به بیریه هم رفتن. They travel miles and again cause problems in this new city. مایل ها سفر کردن و توی این شهر جدید هم باز مشکل به وجود آوردن. Again, getting crowds together and making them angry. باز هم اومدن یک جمعیتی از آدم ها رو دور هم جمع کردن و کاری کردن که اونها از دست پولس و بقیه ناراحت و عصبانی بشن. So the believers in Berea as well, they have to send Paul away. پس ایماندارهای بیریه هم مجبور شدن پولس رو از اونجا دور کنن. Now this is the last that we read of the Thessalonians in the book of Acts. این آخرین چیزهایی که در مورد تسالونیکی در کتاب اعمال رسولان میخونیم. But we have these other two letters written by Paul where we hear about them again. ولی نامه‌های دیگه‌ای هم وجود داره، دو نامه دیگه‌ای که پولس در مورد همین ایمانداران تسالونیکی نوشته. And First Thessalonians is written maybe a few months after the events of this chapter. و نامه اول تسالونیکی چند ماه بعد از همین وقایع نوشته شده. And we will look at that in the next talk. که در مورد اون نامه توی ویدئوی بعدی در موردش صحبت می‌کنیم. And over the next few talks we will look at what is written in this letter. و توی ویدئوهای آینده در مورد چیزهایی که توی این نامه درباره ایمانداران تسالونیکی نوشته شده می‌خونیم. But before we do that, to finish off this talk, let's think about what it would be like to be a believer in this city. قبل از اینکه این قسمت اعمال رسولان رو تموم کنیم، بیاین اول با هم فکر کنیم که زندگی کردن به عنوان یک ایماندار توی یک چنین شهری چجوری میتونه باشه. You have a very new church here with very new believers. میبینیم که یک کلیسای تازه بنا شده و یک سری نوع ایمان توی این شهر وجود دارن. And it's a place where people are opposed to the gospel. و مردمانی توی این شهر زندگی میکنن که مخالف انجیل هستن. As we'll see when we read the letter, they actually hate these new believers. و همونطوری که میخونیم در طول نامه، کسانی که توی این شهر زندگی میکردن از ایماندارا متنفر بودن. They've already got the worst people and started a riot.
تا الان خوندیم که بدترین آدم‌ها رو جمع کردن و یک گروهی از اوباشان به وجود آوردن. They've raided this house of the believer and dragged them to the courts. سمت خونه یکی از ایماندارها رفتن، اون ایماندار رو از خونش کشیدن بیرون و به دادگاه کشوندن. The courts have been made aware of the believers. کسانی که توی این دادگاه بودن، قاضی در مورد این بی ایماندارها آگاه بودن. And the believers are scared that they might face trials and maybe execution by the courts. و ایماندارها ترسیده بودن و میترسیدن شاید با دادگاهی یا رنج و سختی روبرو بشن. And they've been left alone to try and follow their new faith in this city. توی این شهر تنها مونده بودن و اینهایی که تازه ایمان آورده بودن باید حالا توی این شهر به تنهایی ایمان خودشون رو ادامه میدادن. Imagine if you were in that city. تصور کنید شما توی این شهر بودید. Do you think you do well or badly? آیا فکر میکنید که خوب پیش میرفتید توی این چنین شرایطی یا بد؟ What we'll do is see how the Thessalonians did when we start reading the letter. کاری که میکنیم وقتی که نامه اول تسالونیکیان رو شروع کردیم با هم نگاه میکنیم ببینیم خود ایمانداران تو تسالونیکی چیکار کردن. And the good news is that even with all these problems they managed to triumph. و خبر خوش اینجاست که حتی با وجود تمامی اون مشکلاتی که توی اون شهر وجود داشت ایماندارها تونستن به درستی پیش برن و ایمان خودشون رو حفظ کنن. But we wanted to do this background first so you could understand how hard it was to be a believer in Thessalonica. ولی خواستیم اول این پیش زمینه رو در مورد ایمانداران تسالونیکی داشته باشیم که بتونید تصور کنید چقدر میتونه سخت باشه که ایماندار باشید و توی یک چنین شهری زندگی کنید. Where people hate you, where you are scared for your life. جایی که مردم ازتون متنفر هستن و به خاطر ترس دارین توی زندگیتون توی اون شهر. You have to now try and find a way to live your new faith. حالا مجبورید توی این شهر که هستین یک راه جدید پیدا کنید که بتونید زندگی کنید و ایمان خودتون رو هم حفظ کنید. And in the next talk we'll travel forward in time 4 months to see how they did. و توی ویدئوی بعدی 4 ماه میریم جلوتر و نامه رو با هم شروع میکنیم و میبینیم این ایماندارها چطور پیش رفتن. So thank you very much for listening. ممنونیم که گوش کردید.